عذرخواهی میکنم ولی اتفاقات اخیر برای کس دیگه عجیب به نظر نمیاد. آخه مردم سنگ میشن، سوزونده میشن و یه دقیقه دیگه سر ما رو گنده راه میرن. منظورم اینه که مثلا خود من توی فصل اول قسمت 4 تایم 12 یه تیر خوردم مرد. خب متاسفم. اوضاع تو دنیایی که گهگاه جادو و نفرین داره یکم گیج کننده است و درسته که من یکی از طرفدارای چنین دنیاهایی هستم. فقط فکر می‌کردم که اگه یه خود قوانین شافت‌آفتری راجع به بایدها و ندایت. من یه سوالی دارم. 2 ساله که مردم منتظر فصل 5 من، شما هم عین خیالتون نیست. اینقدر دیر به دیر دوبلش میکنین که نمیدونیم کی کجای چی بود، کی کجای کی بود. چجوری توقع دارین یادمون باشه موضوع چیه که حالا بخوایم راجع به سوال خدایی یه سر بیتن؟ خب کارمون به جایی رسیده که یه تن بی سر گذاشته دنبال یه سر بیتن که لا مردم لای میکشه. راستش زندگی توی دنیایی که ماهش هر شب کامله و جغداش با کوبیدن خودشون به ناقوس کلیسا ساعت‌ها اعلام میکنن و دوبلش از زبون اصلیش بهتره و خدا میدونه چند تا شخصیت مورد زنده. ببخشید ولی میشه نظر نهاییمو بگم بدون اینکه یه تیر اسرارآمیز بخوره تو صورتم و مثل 4 بار قبلی بمیرم؟ کلیت سریال بد نبود ولی باید نارضایتیمو به حفره‌های داستانی متعدد، شخصیت‌های قبیح و خشن و شوخی‌های گنگی که متوجهشون نمیشم ابراز کنم. نه تنها با این دیالوگای سخیفتون اخلاق جامعه رو به ورطه نابودی کشیدید، بلکه تو دوبلش هر چی دلتون خواست گفتید. درسته دوبلش از زبان اصلی بهتره، اما فکر کردید از کارگردان کار بیشتر میفهمم. آجرش به دست نداره.